سلام خدمت هموطنان جان ایرانیان عزیز در هر کجای جهان که هستید. انشالله سربلند و سرافراز باشید. خب باید خودمون رو آماده کنیم برای جنگ همه جانبه. این جنگی که در 12 روزه داشتیم ما و جنگ رمضان یک پیش نیاز بود برای جنگ پیش رو، یک دستگرمی و تغییر تحولات میدانی به ما داره این رو نشون میده که باید خودمون رو آماده کنیم برای جنگ اجتناب ناپذیر گسترده در مناطق مختلف دنیا. یعنی فقط ایران هم نیست که در جنگ پیش رو درگیر خواهد شد و اثرات فروپاشی هژمون امریکا، بحث‌های برچیده شدن هژمون امنیتی امریکا در جهان داره روی میده. خب بیایم بپردازیم ببینیم این شرایط به چه صورت هست و قراین این موضوع کدام ها هستن. خب بعد از اینکه آتشبس موقتی بین ایران و آمریکا رخ داد، شاهد این هستیم که به شدت در تکاپو هست امریکا و همپیمانانش در منطقه و در حال بازیابی خودشون هستند و تجهیز مجدد خودشون، مخصوصا توی قوای رزم زمینی. حدود 50,000 نیروی رزم زمینی دارند به منطقه اعزام میشن و خیلی از جنگنده های دپوی شده که در امریکا وجود داشتن، اینها دارن گسیل میشن به منطقه. یعنی ذخایر جنگنده های استراتژیک امریکا فعال شدن و گسیل دارن میشن به منطقه برای عملیات کردن. خب برآورد ما این هستش که این اتفاقات در 1 الی 2 هفته آینده شروع خواهد شد. چرا که خب جام جهانی رو در پیش داریم. معمولا وقتی جام جهانی ها روی میده و همه نگاه ها در دنیا به اون سمت میره، به قول معروف جنگ هایی رو در دنیا شروع میکنن. قبلا هم داشتیم جنگ لبنان سال 2006 یا حمله به غزه سال 2014. به همین صورت زمانهایی که جام جهانی اتفاق میفته، معمولا امریکا و ایادیش جنگ هایی رو در دنیا آغاز میکنن و به نظر خود بنده با رویداد جام جهانی این دور هم ما شاهد آغاز جنگ زمینی با امریکا خواهیم بود و این جنگ اجتناب ناپذیر دوستان. چرا که عملاً اهرم تنگ هرمز راهی رو برای امریکا نگذاشته. امریکا یا باید از ابرقدرتی خودش دست بشوره و یا اینکه با جنگ گسترده ایران رو وادار بکنه که از این اهرم فشار خودش دست برداره و این چاره ای رو برای امریکا باقی نمیگذاره و امریکا مجبوره که وارد جنگ بشه. ما همین الان شاهد هستیم که عملاً صنعت کشاورزی در امریکا در حال فروپاشیه. کودهای کشاورزی مثل اوره عملاً از بعد از جنگ با ایران حدود 30% افزایش قیمت داشته که این یک فاجعه است در سیستم کشاورزی امریکا و باعث شده که بیش از 70% کشاورزان امریکایی توان خرید کود رو نداشته باشن و CNN در گزارشی به این اشاره کرده و گفته که کشاورزان توان خرید کود رو ندارن و 70% با این مشکل روبرو هستن و عملاً قدرت خرید کود رو ندارن. این باعث میشه که ذرت که یکی از استراتژیک ترین و مهمترین محصولات کشاورزی امریکا هستش و قوت سیستم دامپروری و سیستم
تولید گوشت و لبنیات امریکا هست دچار مشکل شدیدی شده و عملاً کشاورزان توان کاشت ذرت رو دیگه از دست دادن و این پیامدهاش هر روز بیشتر میشه. یعنی سال 2026 برای اینها روز خوششونه. یعنی خیلی از این کشاورزان خریدهای کودشون رو در سال گذشته انجام دادن، ولی الان با توجه به اینکه سال آتی کشتشون رو در پیش رو دارن، برای خرید کود برای سال آینده با مشکل جدی مواجه شدن و عواقب این رو ما در سال 2027 مشاهده خواهیم کرد. تا اینجای کار طبق گزارش ها و برآوردهای سازمان کشاورزی امریکا و وزارت کشاورزی امریکا چیزی حدود 100 میلیارد دلار اونها دچار ضرر و زیان شدن و هرچه بیشتر این بحران ادامه پیدا میکنه این ضرر افزایش پیدا میکنه و عملاً سیستم غذایی امریکا داره دچار فروپاشی میشه دوستان. یعنی فقط بحث ذرت نیست. ذرت یکی از همونجور که میدونید اقلام کشاورزی هستش که به صورت بیسیک در دامپروری و مرغداری ها و کلا سیستم تولید پروتئین نقش عمده ای رو داره و وقتی ذرت دچار مشکل بشه عملا تمام سیستم غذایی اون کشور مختل میشه و آمریکا نه تنها خودش خب مصرف کننده بزرگی هست در سیستم کشاورزی، به همون نسبت صادر کننده بزرگی هم هست. وقتی امریکا و دیگر کشورهای دیگه که وابسته به کود شیمیایی هستن که از منطقه خلیج فارس و خاورمیانه تولید می شده، عملا وقتی این کودها به دستشون نرسه فلج میشن و این باعث میشه که این بحران غذایی در آینده نه چندان دور کشورهای عمده‌ای رو مبتلا بکنه و شاهد این خواهیم بود در ماه‌های آینده که بحران غذایی در اکثر کشورهایی که وابستگی دارند در بحث کود اتفاق بیفته. خب این یکی از دلایل زیربنایی جنگ پیش رومون هست. یعنی غرب احساس خطر شدیدی کرده و ناچار به این جنگ هست. پس ما باید خودمون رو آماده بکنیم برای اینکه ناچارا در جنگ پیش رو از خودمون دفاع کنیم. این میطلبه که همه به صورت یک ید واحد باشیم و تکاتکمون پشتیبان حاکمیت باشیم در جنگ پیش رو. جنگی که دیگه فقط جنگ افزار نخواهد بود، بلکه وقتی جنگ زمینی آغاز بشه هم تلفات بیشتری خواهد داشت هم زد و خورد بیشتری و قطعا ما جنگ پیش رو پیروز خواهیم شد، چون تاریخ نشون داده کسانی که از خارج از مرزها و از دوردست به کشوری حمله میکنن در دراز مدت و جنگ‌های فرسایشی مغبون و شکست خورده خواهند شد و امریکا هم با همه توانش در این مورد مستثنا نیست. نمونه شاهدش جنگ ویتنام و جنگ عراق، جنگ افغانستان و جنگ‌هایی که کلاً امریکا در دنیا به راه انداخته و به جهت اینکه فاصله بسیاری از میدان جنگ داشته هم هزینه‌های بسیار زیادی رو به روی دست دولت مردان امریکا گذاشته و همین که در آخر به صورت مفتضحانه‌ای عملاً جنگ رو پایان دادن و از اون کشور فرار کردن. ولیکن ما قرار نیست افغانستان و عراق باشیم و یا حتی ویتنام. اگر شیپور این جنگ نواخته بشه قطعاً با توجه به زیرساخت‌های موجود ما در حوزه نظامی درس سختی رو به اینها خواهیم داد و به شخص خودم مشتاق هستم
جدای از این که حالا جنگ خانمان سوزه و عواقب دهشتناکی از لحاظ انسانی داره، ولی مشتاق هستم یک بار برای همیشه ما ریشه این استکبار رو از این منطقه بکنیم، ولو اینکه هزینه هایی رو هم باید پرداخت کنیم. ما این هزینه ها و این عواقب رو به دوش میکشیم و تحمل میکنیم و انشالله ریشه اینها رو از این منطقه خواهیم کند و اینها رو از این منطقه اخراج خواهیم کرد و به وصیت رهبر شهیدمون که امروز هم سال روز تولدشون هست و سال روز این رهبر شهیدمون هست جامع عمل خواهیم پوشاند و آرزوی دیرینه ایشون رو انجام خواهیم داد. جنگ پیش رو انشالله باعث خواهد شد این خط و خطوط هایی که دولت های مستکبر عالم بعد از جنگ جهانی اول و دوم در این منطقه کشیدن و مرزها رو تغییر دادن، انشالله تغییر خواهد کرد و شاهد مرزهای جدیدی خواهیم بود، چه از لحاظ بحث خطوط مرزی بین المللی و چه از لحاظ بعد نفوذ سیاسی و نظامی در منطقه. یعنی انشالله با خروج امریکا از این منطقه عملا نظم امنیتی نوین رو ایران طراحی خواهد کرد با کمک شرکای بین المللیش و نظم جدید منطقه‌ای و بین المللی رو انشالله طراحی خواهیم کرد. خب این جنگ قطعا اتفاق خواهد افتاد، همچنان که جنگ روسیه و اوکراین به سمت مرزهای غربی گسترش پیدا خواهد کرد و شاهد این خواهیم بود که کشورهای اروپایی هم وارد دو دستگی خواهند شد و با توجه به اینکه نیاز شدیدی الان به انرژی دارن، یک سری هاشون قاعدتاً و ناچارن به سمت کشورهای حوزه شرق که صاحب انرژی در دنیا هستن خواهند پیوست و عملاً دنیا داره میره به سمت جنگ جهانی سوم، جنگی که در اون هژمون جهانی به زیر کشیده خواهد شد انشالله و مناسبات جدید و نظم جدید جهانی اتفاق خواهد افتاد. ما باید خودمون رو برای این روزها آماده کنیم، از الان با دوستانتون با اقوامتون صحبت کنید، ذهنیت خودتون رو آماده کنید. ما چاره‌ای نداریم، چرا که امریکا قطعاً از نفوذ خودش در منطقه و استعمارش و اون بازی پترودلارش دست نمیشوره و ناچار هستش که برای حل این بحران به بحث نظامی روی بکنه و ما خودمون رو باید آماده بکنیم. حتما با عزیزانتون موضوعات پیش رو مطرح بکنید، ذهن جامعه رو آماده بکنید. این جنگ یک جنگ تمدنی برای ما خواهد بود، جنگی که اگر ما پیروز از اون بیرون بیایم انشالله تا دهه ها و صده ها منطقه روی آرامش خواهد دید و تازه نوبت شکوفایی ایران خواهد رسید. ممنونم که نظامی ترین رو همراهی میکنید، ما رو دنبال کنید. یا علی، التماس دعا.